امیر تیمور به همراه همسرش اولجای ترکان آقا که خواهر امیر حسین هم بود از جیهون عبور کرد و به بخارا رفت. در اینجا امیر تیمور همسرش رو در مکان امنی قرار داد و خودش به خزار رفت. امیر تیمور دسته ای از طرفدارانش رو جمع کرد و پس از دزدیدن و روندن اسب‌های خزار دوباره از آب جیهون عبور کرد. امیر تیمور مدتی رو در جنگل‌های سوی دیگر جیهون به سر برد تا طرفداران بیشتری بر اون جمع بشن و همسرش اولجای ترکان آقا هم دوباره به اون ملحق شد. اما پس از مدتی هنگامی که از دور گرد و غبار و سیاهی سپاه مخالف به نظرش در اومد، دوباره اسب‌ها رو در آب روندن و به سوی دیگر جیهون گریختن. همسرش هم مثل تمام مردا اسب خودش رو در آب روند و با چابکی هرچه تمامتر از جیهون عبور کرد. امیر تیمور مدتی صبر کرد تا ایلات از ییلاقات کوچ کنند و بعد مدت 1 ماه رو در ییلاق اونجا گذروند. پس از این امیر تیمور به خونه خواهر بزرگترش قتلغ ترکان آقا در سمرقند رفت. اما اجازه بدیم برای درک بهتر وقایع از نقشه عوارض زمین گوگل مپ استفاده کنیم. اما این نقشه سال 2024 میلادیه و مطمئناً در سال 764 هجری قمری چهره زمین شکل دیگه ای داشته. ما اینجا تا جایی که تونستیم نقشه رو شبیه نقشه سال 1363 بعد از میلاد طرح کردیم. و حالا بدون توضیح بریم با هم برخی از تفاوت‌ها رو ببینیم. حالا برگردیم به داستانمون. امیر تیمور 48 روز رو در سمرقند توقف کرد و پس از این مدت از ترس افشا شدن محل اختفاش به دهی در نزدیکی شهر سبز یعنی محل طایفش پناه برد. امیر تیمور به همراه همسرش 48 روز دیگر رو در این محل مخفی شد و چون دید که موضع مغولان جته قویه و برای بیرون روندن اونا کاری از دستش بر نمیاد، تصمیم گرفت به منطقه گرمسیر هیرمند که بین قندهار و سیستان قرار داره بره و به متحد و برادرزنش امیر حسین بپیونده. امیر حسین در این زمان به رئیس طایفه نکودری که شخصی به نام تومن بود پناه برده بود. طایفه نکودری دقیقاً به مانند قراوناسا یعنی طایفه خود امیر حسین میل عجیبی به غارت کردن داشتند و غالباً در تاریخ این دو طایفه با هم اشتباه میشن و حتی ممکنه که این دو طایفه علاوه بر نزدیکی محل سکونتشون با هم نزدیکی نسبی هم داشتن و به خاطر ساکن بودن در مرزهای دو امپراتوری جغتای و ایلخانی در اتفاقات تاریخی هر دو حکومت سهم داشتند و در زمان ایلخانا دزدای نکودری و قراوناس با عبور از بیابانها مناطق مرکزی ایران رو غارت می‌کردند. اما در این زمان و در منطقه سیستان مانند همه مناطق دیگه ایران و توران بین حاکمان کوچک محلی
زد و خوردهای فراوانی وجود داشت. ملک عزالدین ابن ملک قطب الدین که نسب از صفاریان داشت با دشمنی حکومت‌های مجاورش روبرو شده بود. اولین این دشمنان اسکندر ابن ینالتگین حاکم شهر فراه بود که اجدادش از اواخر دوره خوارزمشاهیان بر فراه حکومت می‌کردند. دومین دشمنش شاهزاده حاکم قلعه اغ بود که از عموزادگان خود ملک عزالدین به شمار می‌رفت. و بالاخره سومین دشمنش برادر خود ملک عزالدین و حاکم منطقه پشت زره سیستان ملک بهرامشاه بود. این سه حاکم با هم متحد شده و به قلمرو ملک عزالدین حمله کردند. ملک عزالدین که خودش رو تنها میدید از جغتایی‌های فراری نورسیده درخواست کرد که مزدور اون بشن و در مقابل دریافت 6 ماه تدارکات و حقوق سپاه با دشمنانش بجنگن. امیر حسین و امیر تیمور این پیشنهاد رو با آغوش باز پذیرفتند و به کمک ملک عزالدین شتافتند. ملک عزالدین به یمن کمک جغتایی‌ها بر دشمنانش غالب اومد، اما در قولش ثابت قدم نموند و چیزی به جغتایی‌ها نداد و با سپاهیانش بر سر جغتایی‌ها حمله برد. در این جنگ امیر حسین و مخصوصاً امیر تیمور به سختی تونستن با گفتن الفرار مما لا یطاق جون خودشون رو نجات بدن، هرچند که بازوی راست و ران راست امیر تیمور از تیرهایی که از سیستانی‌ها خورده بود به شدت زخمی شد. کتاب ظفرنامه یزدی این حادثه رو در ذیل وقایع سال 764 هجری قمری ذکر میکنه. اما کتاب احیاء الملوک نوشته ملک شاه حسین که از همین دودمان ملوک سیستان هستش و کتابش رو بیش از 2 قرن بعد در سال 1028 هجری قمری و درباره تاریخ منطقه سیستان نوشته، تاریخ واقعه رو سال 765 هجری قمری ذکر میکنه. با نهایت شگفتی درباره این جنگ و زخمی شدن امیر تیمور که بسیار مهمه، در منابع تیموری جزئیات زیادی ارائه نشده. ظفرنامه نظام الدین شامی قدیمی ترین این منابع است و بقیه منابع جدیدتر کم و زیاد توصیفی که در این کتاب اومده رو تکرار کردن. بنابراین ما در اینجا توضیحات این منبع رو میاریم. در آن حال حاکم سیستان را دشمنی خیره پدید آمده بود و از مقاومت او عاجز مانده، چون آثار شجاعت و بزرگی ایشان یعنی امیر حسین و امیر تیمور بدید، به دیشان توسل کرده درخواست کرد که مرا دشمنی غالب عاجز گردانیده است. اگر به دستیاری و مردانگی شما ایشان از من مندفع شوند، شما را جواهر و اموال بسیار دهم و تا زنده باشم ممنون منت شما باشم. و در این باب مبالغه ها کرد و تضرع ها یعنی التماس نمود. ایشان قبول کرده به زور بازوی سعادت دمار از وجود دشمن او برآوردند و ایشان را مقهور و منهزم گردانیدند. ملک سیستان به وعده خود وفا نکرد. ایشان از سیستان بیرون آمدند. سگزیان یعنی سیستانی ها راه بر ایشان بگرفتند و چون انبوه بودند جنگ بسیار کردند. امیر صاحب قران یعنی امیر تیمور در تیراندازی سرآمد اقران و یگانه جهان بود و هر تیری سگزی را بر خاک می‌خوابانید. چون دست بردی به تیر و کمان، نرستی کس از تیر او بیگمان. سگزیان بسیار بودند، چون آن ضربه دست بدیدند از سر ضرورت به یک بار حمله کردند و در آن اثنا دست امیر صاحب قران را تیری رسید و مجروح گشت. آخرالامر امیر حسین و لشکر خروش کردند و سگزیان را باز نشاندند و امیر صاحب قران را به گرمسیر بردند. اما دو منبع غیر تیموری ما یعنی سفرنامه روی گونزالس دو کلاویخوس سفیر کاستیل در دربار امیر تیمور و کتاب عجایب المقدور فی نوایب تیمور ابن عرب شاه
داستان متفاوتی رو بیان میکنن که میتونه ما رو در پذیرفتن روایت منابع تیموری مردد کنه. و اینک داستان روی گونزالس دو کلابیخو. پس از آن تیمور به سوی جنوب روان گشت و به استانی به نام سیستان رسید و گله های گوسفند و اسب مردم آن پیرامون را غارت کرد، زیرا که این استان فوق العاده از نظر اغنام، احشام و مواشی یعنی دامها پرثروت است. در این هنگام تیمور 500 سوار داشت. چون مردم سیستان گرد آمدند، شبی که تیمور گله گوسفند به غنیمت می برد، بر یاران وی زدند و گروهی بسیار از آنان کشتند. او را نیز از اسب انداختند و پای راست او را زخم زدند. این زخم تا پایان زندگی با وی بود و نام او که تیمور لنگ باشد از همان گرفته شده و نیز زخمی به دست راست وی زدند که انگشت کوچک و انگشت پهلویی آن بریده شد. بدین گونه سرانجام او را مرده به جای گذاشتند. اما چون به هوش آمد، کشان خود را به چادرهای بعضی از بیابانگردان آن پیرامون رسانیده در آنجا آنقدر پنهان ماند تا زخمایش بهبود یافت. و اما حکایت ابن عرب شاه رو بعد از بررسی رویکرد منابع تیموری نسبت به لنگ شدن امیر تیمور خواهیم آورد. در زمان خوندن روایت‌های مختلف منابع تیموری درباره این جنگ، اختلاف‌های این منابع با هم دو سوال رو در ذهن من ایجاد کرد. اول اینکه چرا در بعضی از این منابع به کمک امیر حسین اشاره شده و در بعضی دیگه اصلاً اسمی از امیر حسین برده نشده؟ و جواب احتمالی این میتونه باشه که 7 سال بعد از این جنگ، یعنی در سال 771 هجری قمری، امیر حسین به دست امیر تیمور سرنگون و احتمالاً به فرمان خود تیمور به قتل رسید و شاید بعضی نویسندگان تواریخ تیموری مثل مولانا شرف الدین علی یزدی، نویسنده کتاب معروف ظفرنامه، نخواستند که فداکاری ها و خوبی های امیر حسین رو در حق امیر تیمور ذکر کنند. دومین نکته این بود که چرا این نویسندگان اصلاً به مجروح شدن پای امیر تیمور اشاره نمی کنند. برای پاسخ به این سوال بیایید تک تک این منابع رو با هم بررسی کنیم. اولین منبع ما ظفرنامه شامی نوشته نظام الدین شامی با این عبارت داستان رو خلاصه میکنه: امیر صاحب قران را تیری رسید و مجروح گشت. منبع دوم ما کتاب زبدة التواریخ نوشته حافظ ابرو به صورت خلاصه این رو میگه: در آن اثنا چند زخم به امیر صاحب قران رسید و مجروح گشت. سومین منبع ما ظفرنامه یزدی به جای چیزی که معمولاً از اون انتظار داریم، یعنی دادن جزئیات، با این عبارات پر آب و تاب فقط سعی در راضی کردن مخدوم خودش داره. دست مبارک آن حضرت که مقدر بود که بوسه جای لب پادشاهان عالم و منبع فیض ارزاق بنی آدم باشد، از زخم تیری آزرده گشت و الحق چنان دستی را از آسیب چشم زخم چاره نباشد. دست کلیم الله یعنی حضرت موسی را علی نبینا و علیه الصلاة و السلام، چون کرامت وزمم یدک الی جناحک تخرج بیضاء من غیر سو مدخر بود، نخست از شعله آتش کافری بسوخت، که اشاره داره به داستان سوخته شدن دست حضرت موسی به فرمان فرعون و بعداً معجزه ید بیضای حضرت موسی. هر دست که از خار جفا زخم نبیند، از شاخ امانی گل مقصود نشیند. منبع بعدی ما کتاب مطلع السعدین و مجمع البحرین عبدالرزاق سمرقندیه. این منبع هم در گشودن این گره کور به ما کمکی نمیکنه و این رو میگه: چند زخم به امیر تیمور رسیده مجروح گشت. منبع بعدی ما کتاب روضة الصفا نوشته میرخانده که روایتش تفاوتی با بقیه نداره. به یک بار بر آن حضرت تیرباران کردند و چند زخم یافته مجروح گشت. اما این سکوت منابع تیموری در مورد زخمی شدن پای امیر پس از
27 سال از مرگ امیر تیمور بالاخره میشکنه و خواندمیر نویسنده کتاب حبیب السیر اینطوری روایت میکنه: امیر تیمور گورکان را تیری بر دست و زخمی بر پای مبارک رسید. اما چرا سکوت منابع تیموری بالاخره پس از این مدت طولانی میشکنه؟ بعد از مرگ طبیعی سلطان حسین میرزا بایقرا پادشاه فرهنگ دوست تیموری و در فاصله سالهای 912 تا 915 هجری قمری محمد خان شیبانی ازبک معروف به شیبک خان یا شایبک خان حکومت خراسان را از چنگ فرزندان متعدد سلطان حسین میرزا یعنی اعقاب امیر تیمور به در آورد و در صحنه تلخ از تاریخ 6 فرزند او یکی پس از دیگری به دست لشکر جرار ازبک شهد تلخ مرگ نوشیدند و فقط بدیعالزمان میرزا و ابن حسین میرزا توانستند نیمه جانی به سلامت بیرون برده به آستان سلطنت آشیان شاه اسماعیل صفوی پناه ببرند. خواندمیر که متولد و بزرگ شده شهر هرات پایتخت با شکوه تیموریان بود و در زمان برافتادن حکومت اونا حدود 30 سال سن داشت، کتاب بسیار معروفش حبیب السیر فی اخبار افراد البشر رو بین سالهای 927 تا 930 هجری قمری یعنی در زمان حکومت شاه اسماعیل بنیانگذار سلسله صفوی نوشت و اون رو به خواجه حبیب الله ساوجی وزیر درمیشخان شاملو حاکم خراسان تقدیم کرد. گرچه او در این کتاب حق نمکخوارگی خودش رو نسبت به دودمان تیموری ادا میکنه و در طول کتاب از اونا به نیکی یاد میکنه، ولی به خاطر برافتادن اقتدار تیموریان در خراسان دیگه محظورات سابق وجود نداشته و شاید ذکر زخمی شدن پای امیر تیمور هم به همین خاطر بوده و بالاخره راز لنگ شدن امیر تیمور توسط خواندمیر افشا میشه. به نظر میرسه که دلیل این حساسیت بیش از حد نوادگان تیمور بر لنگ بودن امیر این بوده که حتی در زمان حکومت امیر تیمور دشمنانش اون رو به عنوان تیمور لنگ خطاب میکردن. گواه ما بر این مدعا توضیحات منبع بیطرف ما یعنی روی گونزالس دو کلاویخو سفیر کاستیل و نویسنده سفرنامه کلاویخو هستش که سابقا ذکر کردیم و اما بالاخره میخوایم روایت کتاب عجایب المقدور فی نوائب تیمور نوشته ابن عربشاه رو همونطور که وعده داده بودیم خدمت شما ارائه بدیم. اما توضیح مختصری در مورد ابن عربشاه نویسنده این کتاب و دلیل نفرتش از امیر تیمور. ابن عربشاه در سال 803 هجری قمری زمانی که فقط 12 سال سن داشت پس از حمله تیمور به شهرش یعنی دمشق به همراه مادر و برادرانش به اجبار به سمرقند کوچ داده میشه. در تمام طول این کتاب ابن عربشاه نفرتش رو نسبت به امیر تیمور پنهان نمیکنه. اون در همون مقدمه و صفحه دوم کتابش میگه قصة تیمور رأس الفساق الاعرج الدجال الذي اقام الفتنة شرقا و غربا علی ساق، یعنی همانا داستان تیمور سرآمد تباهکاران لنگ دجال، کسی که آتش فتنه در شرق و غرب گیتی برافروخت. ابن عربشاه مانند کلاویخو پس از بازگو کردن داستان گله دزدی‌های تیمور اینگونه ادامه میده: شبی چون آتش گرسنگی بر جانشان شرار افکند و بنیاد تاب و توانشان برکند، خود به کنار 4 دیواری در اطراف سیستان آمد که پناهگاه یکی از چوپانان بود و گوسفندی ربوده به سوی یارانش بازگشت. چوپان بدان آگاه و از پی او روانه راه شد
2 ضربت سنگین، یکی بر کتف و دیگری بر ران وی فرود آورد و نیمی از اندامش را تباه کرد. خدای بازوانش را توانا بدارد. و دلیل دیگه‌ای بر این که شهرت تیمور به لنگ در زمان خودش بوده، حرف ابن عربشاه در مورد اونه، جایی که اون میگه فقالوا فی هذا تارت تمور اخرى تمور لنگ. بعضی ها اون رو تمور و بعضی تمور لنگ یا همان لنگ صدا میزنن. اما برای جمع‌بندی بحثمون در مورد لنگ شدن امیر تیمور، روایت کتابی به نام تزوکات تیموری که بسیار جالب هم هست مناسب میتونه باشه. اما توضیح در مورد این کتاب از قلم استاد مجتبی مینوی و از مقدمه ایشون بر این کتاب. آنچه به نام واقعات تیموری یا ملفوظات تیموری شناخته می شود، کتابی است به فارسی که حاوی بعضی مطالب تاریخی است و به قلم شخصی به نام ابوطالب حسینی تربتی تحریر یافته و او دعوا کرده است که اصل کتاب به زبان ترکی جغتایی و به انشای امیر تیمور گورکان بوده است و یادداشت‌های شخصی او بوده است از وقایع زندگی و سلطنت خودش. این کتاب توسط نویسنده اون یعنی ابوطالب حسینی تربتی به شاه جهان امپراتور مغول هند و از نوادگان امیر تیمور اهدا شده و استاد مجتبی مینوی در ادامه شواهد زیادی رو میاره دال بر این که منسوب بودن انشای این کتاب به امیر تیمور دروغی بیش نیست. اما به هر حال آوردن روایت این کتاب از جنگ سیستان خالی از فایده هم نمیتونه باشه. در این وقت کنکاش کردم که بر ولایت سیستان ترکتاز آورم و چون خبر به والی سیستان رسید، ارمغان و ساوری یعنی هدیه فرستاد و طلب مدد کرد که جمعی از دشمنان بر من ظلم کرده و ملک مرا با 7 قلعه متصرف شدند. اگر دست دشمنان از ملک من کوتاه گردد 6 ماه علوفه یعنی آذوقه و احتمالاً حقوق سپاه را برسانم. کنکاش در این دیدم که عنان عزیمت به جانب سیستان معطوف دارم و از 7 قلعه که دشمنان وی متصرف شدند 5 قلعه را جبران و قهرن گرفتم. در دل والی سیستان هراس راه یافت و دشمنان خود را با خود دوست کرده با خود کنکاش کردند که اگر امیر تیمور در این ملک اقامت کند ملک سیستان از دست ما به در خواهد رفت و سپاه و رعیت تمامی مملکت سیستان حشر کردند یعنی گرد هم جمع شدند و بر سر من آمدند. چون دیدم والی سیستان به عهد خود وفا ننمود ناچار شدم و سر راه بر ایشان گرفته قتال و جدال نمودم و تیری آمد بر بازوی من خورد و تیر دیگری بر پای من رسید. آخر بر ایشان ظفر یافتم. چون آب و هوای آن ملک را به مزاج خود موافق نیافتم برخاسته به گرمسیر آمدم و در آن ولایت 2 ماه اقامت نمودم تا آنکه زخمهای من به شد.